بافت مکزیکیه که ما انجام دادیم و تقریبا تمام شده، اما هنوز خیلی کار داره تا به اون نتیجه دلخواه ما برسه. از جمله این که باید این بافت لخت و شلاقی بشه. توی این ویدیو تصمیم گرفتم 3 روش برای لخت و شلاقی کردن بافت‌های مکزیکی برزیلی رو کل سر بهتون آموزش بدم که البته روش سوم هم از همه سریع‌تر، هم از همه راحت‌تر و هم از همه کم هزینه تره. پس اگر دوست داری این روش ها رو به همراه یه سری از نکته ها و تکنیک های تمیزکاری بافت مکزیکی برزیلی یاد بگیری، حتما تا انتهای این ویدیو رو همراه من باش. اولین وسیله و شاید در دسترس ترین وسیله‌ای که خیلی هامون برای لخت و شلاقی کردن بافت‌های مکزیکی برزیلی سراغش بریم، اتوی موه. خب از مزایای اتوی مو میشه گفت وسیله در دسترسیه، کار کردن باهاش راحته و توی همه سالن‌ها حداقل یه دونه اتوی مو هست که ما موهامون رو لخت و شلاقی بکنیم. اما معایب کار کردن با اتوی مو خیلی بیشتر از مزایاشه که من دونه بدونه بهتون توضیح میدم و البته روش صحیح کار کردن با اتوی مو رو هم بهتون آموزش میدم که اگر یک زمانی خواستید از اتوی مو برای لخت کردن بافتاتون استفاده بکنید بدونید چطوری باید این کار رو انجام بدید. اولین و بزرگترین عیبی که کار کردن با اتوی مو داره اینه که شما نمیتونید تعداد زیادی از این موها رو لای اتوی مو بذارید، خصوصا اگر سایز باکس بریدتون بزرگ باشه. یعنی من الان با همین سایزی که دارید میبینید نهایتاً 4-5 تا دونه رو میتونم داخل اتوی مو قرار بدم و اتو بکشم که اون 4-5 تا هم شاید اون دسته های جلویی خوب حرارت نبینه و مجبور باشم که چندین بار این کار رو انجام بدم تا به نتیجه دلخواهم برسم. پس با اتوی مو کار کردن یک مقدار زمان بر خواهد بود. نکته دوم این که حرارت اتوی مو مستقیم و زیاده و اگر موهای الیاف شما جنس خوبی نداشته باشه و کیفیت خوبی نداشته باشه، به راحتی با اتوی مو حالت ذوب میشه، آب میشه و اون کیفیت خودش رو از دست میده. پس خیلی ریسک زیادی داره با اتوی مو کار کردن و بهتره که با حرارت‌های کم و آروم آروم شروع به اتو کشی بکنید و در صورتی که تست کردید و موهاتون اون مقاومت و استقامت رو داشت، حرارت اتوی مو رو زیاد کنید تا جایی که خیلی تمیز موهاتون شلاقی بشه. اما بریم که با هم روش شلاقی کردن با اتوی مو رو هم ببینیم که اگر خواستید از این روش استفاده کنید بدونید چطوری باید با این اتو کار بکنید. بهتره برای زمانی که میخواید با اتو کار کنید حتما از یه دستمال نخی استفاده کنید. دستمال من نخی نیست، حوله‌ایه، چون الان دستمال نخی در دسترس نداشتم، اما فقط میخوام بهتون نشون بدم که چجوری باید کار بکنید. این دستمال رو یک مقدار نمدارش میکنید و بعد اتو میکشید. چرا؟ چون حرارت بیشتر آسیب میزنه به این موها و کمتر بهش حالت میده نسبت به بخار. بخار خیلی بهتر به این موها حالت میده. پس وقتی من این دستمال رو نمدار میکنم و اتو رو روش میکشم، این بخار آب بیشتر کمک میکنه که این مو حالت بگیره. حالا من 3 تا از این موهامو جدا میکنم، دستمالمو میذارم روش. خب همین قسمتی که روی موهاست رو میام نمدار میکنم. خب حرارت اتو رو بین 180 تا 200 درجه میذارم برای اول کار. اگر کمتر از این باشه احتمال داره که حالت نگیره و اگر بیشتر باشه احتمال سوختنش هم هست، سوختن موها یا حالا همون آسیب دیدن موها، سوختن که نه. آروم آروم این اتو رو میکشم میام پایین. حالا من دستمالم دخترا ضخیمه، شاید اون حرارتی که میخوام به موهام نرسه، ولی شما حتما از یک دستمال نخی استفاده کنید و اتو رو به هیچ وجه مستقیم روی مو نذارید. یک این که خب توی حالت گرفتنش میگم وقتی بخار باشه خیلی بهتر حالت میگیره و 2 این که احتمال آسیب دیدن موهاتون هست. ببینید به همین شکل دیگه شما باید این کار رو چندین بار انجام بدین تا کامل موهاتون اون حالت شلاقی که مد نظرتون هست بگیره. الان ببینید مال من یه مقدار اینو نگاه کنید چقدر خوب شلاقی شد. حالا دیگه مثلا این یکی کمتر شده. خب دلیلش چیه؟ چون همونطوری که بهتون گفتم با اتو به طور یک نواخت به اینا حرارت نمیرسه و اینی که جلوتره تو دهنه اتو بهش کمتر حرارت میرسه. پس این یکی از مشکلات اتوه، ولی خب کار راه اندازه برای زمانی که تو سالنتون
وسیله دیگه ای ندارین میتونید از اتو استفاده کنید. خب وسیله بعدی که فوق العاده وسیله کاربردی یا سرعت کارتون رو خیلی بالا میبره با بهترین نتیجه دستگاه بخارگره. دستگاه بخارگر دقیقاً با بخار آب به موها حالت میده، پس هیچ آسیبی به موهای الیافتون وارد نمیکنه و دقیقاً همون بخاری رو که ما میخواستیم با نمدار کردن اون دستمالمون توی کار با اتو بهش برسیم، این دستگاه بخارگر خودش به ما میده. پس هم سرعتمون رو بالا میبره، هم بهترین نتیجه رو داره. حالا در ادامه ویدیو بریم روش کار کردن با این دستگاه ها رو هم یاد بگیریم. خب ببینید دختران، زمانی که شما میخواید با دستگاه بخارگر کار بکنید باید حتما 2 تا حوله زیر دستتون بذارید. خب موهاتون، حالا اون حجمی که الان میخواین لختش کنید و قرار بدید روی این حوله ها و دستگاه بخارگر رو روی کار بکشید. چرا از حوله استفاده میکنیم؟ چون بخار به دستمون آسیب میزنه. حتی با 1 دونه حوله هم این اتفاق میفته. حتما از 2 تا حوله استفاده کنید. خب حالا ما چقدر مو میتونیم برای یک سری کار کردن با دستگاه بخارگرمون برداریم؟ انقدری که از پهنای این قسمت جلوی بخارگر بیشتر نباشه، کل این قسمت جلوی بخارگر رو موهامون بگیره. حالا هر چقدر سایز بافتتون درشتر باشه شما تعداد کمتری مو میتونید بگیرید، حالا به نوعی برای لخت کردن. هر چقدر سایزتون کوچیک‌تر باشه تعداد بیشتری. حالا من یه تعدادی رو اینجا برمی‌دارم که میخوام لخت کنم و شما ببینید. الان من میام این 3-4 تا رو اینجا باز میکنم. بهتره که باز کنید که کامل همشون یک اندازه حرارت بگیرن، اینجوری گوله‌ای نذارید. بذاریدم خب لخت میشه، اما باز اون زیریا کمتر حرارت میبینه و شاید کمتر صاف بشه. پس صاف موها رو کنار هم دیگه قرار بدید، دستگاه بخارگر رو روشن کنید و ببینید دستگاه رو بچسبونید به موها. میکشم تا پایین. ببینید دخترا، الان با همین 1 باری که من کشیدم نگاه کنید چه لخت قشنگی کرد. حالا شما به 1 بار اکتفا نکنید. برای هر دسته مویی که برمیدارید 2 بار 3 بار این کار انجام بدید. حالا من یه مقدار بیارم دوربین رو عقب. حالا امیدوارم که توی دوربین شما ببینید فشار میدم روی موها و حوله و دستمو میکشم تا نوک و به همین راحتی موهاتون لخت میشه با نهایتاً 1 بار یا 2 بار به نوعی بخارگر زدن. پس بخارگر مزیت‌های خیلی بیشتری داره نسبت به اتو و اگر من بخوام بهتون پیشنهاد بدم که بین اتو یا بخارگر برای شلاقی کردن از کدوم وسیله استفاده کنید، پیشنهادم بخارگره. تنها عیبی که داره اینه که هزینه داره و شما باید همون ابتدای کارتون، حالا اگر اوایل کارتونه، حدود 3 تومن یا 2.5 برای این بخارگر هزینه بکنید. حالا بریم برای روش سوم که هم کم هزینه است، هم راحت، هم سریع. خب میریم برای روش سوم. توی روش سوم شما اولین کاری که میکنید، ببینید سر مشتری رو باید 1 مقدار به سمت عقب مایل کنید. مشتری میتونه روی 1 صندلی بشینه که پشتش آزاده و روی 1 صندلی که نهایتاً پشتیش تا قسمت گردنش باشه و بالاتر نباشه. یعنی از این صندلی هایی که مثل صندلی اصلاح تا پشت سر داره رو اونا اصلا نباید بشینه. نکته بعدی، ببینید دخترا، من 1 حوله میذارم پشت گردن مشتریم که آسیب نبینه و اون حرارتی که الان میخوام بهش بدم اذیتش نکنه. حتما باید از این حوله استفاده بشه و بعد از اینکه جایگاه مشتری درست شد و امنیتش رو هم تکمیل کردیم، میرید سراغ آب جوش. موهای مشتری رو یا به صورت 1 جا یا 2 دسته، دیگه اون بستگی به حجم موهاش داره، میذارید داخل آب جوش. حالا من توی تصویرم مشخص باشه و با شونه قشنگ موهاشو میبرم توی آب جوش کامل.
و میذارید یک مقداری موها تو آب جوش باشه که خوب اون حرارت به موها برسه و بلا فاصله وقتی که موها رو در آوردید به کمک یک حوله با فشار به سمت پایین این موها رو آبشو میگیری به سمت پایین. ببینید دخترها توی این مرحله اگر شما مکس داشته باشید و یا موهاتون رو به سمت پایین بلافاصله خشک نکنید، اینجوری نکشین رو موها، چه اتفاقی میفته؟ موها به همون حالتی که تو آب جوش رفته حالت میگیره. پس این قسمت کارتون خیلی اهمیت داره که وقتی مو تو آب جوش میره بلافاصله کاملا به سمت پایین خشکش بکنید. به همین راحتی دخترا موهاتون لخت و شلاقی میشه. حالا این موهاییه که من از این سمت گذاشتم، هم هزینه ای نداره براتون و همین که خیلی سریعه. یعنی شما میتونید توی 4 قسمت، من پیشنهادم این هستش چون این قسمت های جلوی سر رو اگر با پشت سر بذارید تو آب جوش، حالا من چون جلوی دوربین بود این سمت سر رو کامل گذاشتم، اما شما اگر قسمت جلوی سر رو با پشت سر بذارید شاید حدود 15 سانت اینا با هم اختلاف سانت داشته باشن، پشتی یا کامل میره تو آب، جلویی این 15 سانت بالاش نمیره. پیشنهاد من اینه که توی مثلا 4 قسمت جلو رو هر کدوم 2 بار و پشت رو هم هر کدوم 2 بار داخل آب جوش بذارید و به نوعی لختش کنید. اما دخترها اگر بخوام بین این 3 روشی که خودم بهتون آموزش دادم بگم که کدوم از همه بهتره، اولویت من و پیشنهاد اول من بخارگره، پیشنهاد دومم بهتون آب جوشه و پیشنهاد سومم اتوی موه. خب اما شاید براتون سوال باشه که این موهایی که اینجوری خورده داره ریز ریز ازش بیرون زده، اینا رو چیکار کنیم؟ کی بچینیم؟ من میگم بعد از اینکه این کار لختی رو انجام دادید اون خورده موهاتون رو بگیرید. چرا؟ چون خیلی از این خورده موها وقتی داخل آب جوش بره یا با بخارگر یا حتی با اتو لخت بشه میخوابه و دیگه احتیاجی به چیده شدن نداره که شما بخواید بچینید و حالا اون کار رو زیاد بکنید. شاید بعد از اینکه شما این کار انجام بدید اون درصد کار با نخچینتون نصف بشه و زمان کمتری رو ازتون بگیره. برای نخچین کردن هم بذارید بهتون بگم که چجوری این کار انجام بدین. شما اون دسته‌ای که میخواید نخچین بزنید رو میارید جلو. ببینید حالا مال من خیلی خوب الان مشخص فکر نکنم باشه و قیچی رو اینجوری عمود. اگر بخواید اینجوری بگیرین خیلی طول میکشه دخترها، این کار خیلی زمانتون رو میگیره. شما حالا من الان مو رو نکشیدم، شما باید کامل مو رو بکشید سمت خودتون، چون من میخوام تو دوربین بیفته نکشیدمش. شما مو رو میکشید سمت خودتون و به شکل عمود با قیچی میزنید که میگم خیلی هاش با حالا اون حرارتی که به مو میدید میخوابه و اگر نخوابید این کار رو انجام میدید. وقتی که شما موهاتون رو توی آب جوش بذارید یا با هر وسیله دیگه ای فیکس کنید کامل نوک موهاتون فیکس میشه. بعد از اینکه نوک موها فیکس شد این نکته هم در نظر بگیرید که شما وقتی بافت میزنید شاید مثلا یه مقدار مو اینجا از نوک موهاتون بیرون زده بمونه. خب اینو قیچی بزنید. حالا مثلا 1-2 تا تار شاید اینجا شما بیرون زده داشته باشید که خیلی مهمه. حتما اون موها رو بزنید که آویزون نباشه از پشت موهای مشتری. به همین راحتی با هر کدوم از این وسیله هایی که گفتم میتونید بافتاتون رو به نوعی لخت و شلاقی بکنید و اون کیفیت بافت مکزیکی برزیلیتون رو چندین برابر کنید. خب اگر این ویدیو رو دوست داشتی و از نکته هایی که گفتم استفاده می‌کنی حتما ویدیو رو لایک کن و برای دوستای بافتکارت هم ارسالش کن که این آموزش های رایگان رو از دست ندن. مرسی از نگاه زیباتون.